میدونستی نوشتن یک کتاب میتونه زندگی تو تغییر بده؟ حتی اگه هیچ کس اون کتاب رو نخونه. میدونم بعضی وقتا به این فکر میکنی که کتابت رو چاپ بکنی و به درآمد برسی. ولی باید بهت بگم فارغ از تمام اینا، اینجوری داری مزایای نوشتن رو دست کم میگیری. قبل از اینکه بگم مزایای نوشتن چیه، میخوام بهت بگم که تو میتونی یک کتاب بنویسی. فقط باید تا آخرین اپیزود با من همراه باشی. سلام، اسم من نگینه. اینجا هم نویسندگی خلاقه. خوش اومدین به یک اپیزود جدید. امروز میخوام بهتون بگم چجوری نوشتن یک کتاب میتونه زندگیتون رو تغییر بده. حتی اگه نخواین نوشتن رو به عنوان یک حرفه کاری دنبال بکنین، خیلی مزایا داره وقتی شما شروع میکنین به نوشتن. اولین مزیتش اینه که شما با شخصیت داستانتون میتونین همراه باشین. همه داستانا یک شخصیت باید داشته باشن که وارد چالش میشن، یه سری مهارت دارن یا اگر ندارن توی مسیر کسب میکنن و توی یه مسیر پرفراز و نشیبی میرن و بالاخره اون مسئله رو پشت سر میذارن. شما هم به عنوان یک نویسنده با این شخصیت وقتی دارین مینویسین همراه میشین توی اون سفرش و تمام چالش هایی که باهاش برخورد میکنه رو انگار شما هم دارین باش برخورد میکنین، یه سری مهارت و دانش کسب میکنین و میبینین که با ذهن خودتون وقتی دارین یک داستانی خلق میکنین، یه جورایی شخصیت خودتون هم دارین ارتقا میدین همسو با شخصیت داستانتون. پس این یکی از مزیت‌های نوشتن داستانه. مزیت دوم، به درک بهتری از خودتون میرسین. حالا که اومدین یه سری چیزها از شخصیتی که نوشتین یاد گرفتین، باید بهتون بگم که حتی زندگی نامه نوشتن یا داستانهای تخیلی نوشتن بالاخره داره از دل نویسنده، از فکر نویسنده، یعنی شما، روی کاغذ میاد و یهو میبینین که فقط اتفاقات رو بیان نمی کنین، در واقع دارین یک احساسی رو منتقل میکنین به خواننده داستانتون. حالا اینجا تو پرانتز میگم که حتی اگر هیچ خواننده‌ای هم داستانتون نداشته باشه، بالاخره به لحاظ احساسی شما دارین مطلبی رو منتقل میکنین که اصلا اولین خواننده داستانتون هم خودتون هستین. از ترس هاتون دارین میگین، از چیزایی که نگرانش بودین، از چیزایی که خوشحال بودین، از شاید چالش هایی که تو ذهنتون هست، اون رو در قالب داستان بیان میکنین و تصمیم میگیرین که چجوری اون چالش ها رو پشت سر بذارین. پس نوشتن خودش به تنهایی میتونه شما رو به درک بهتری از خودتون برسونه. چیزهایی همیشه تو ذهن ما هست که ما نسبت بهشون آگاهی نداریم. چرا؟ چون توی ناخودآگاه ما هستن و ممکنه وقتی شروع میکنیم به نوشتن یا ببینیم که یک مسئله‌ای که توی ذهنمون بوده رو آوردیمش رو کاغذ، داریم براش حل مسئله میکنیم و یه جورایی بهتر حتی با افکار خودمونم که توی ناخودآگاهمون هست آشنا میشیم. پس این دومی مزیت نوشتنه. سومی مزیت پشت سر گذاشتن یک چالش بزرگ. نوشتن میتونه تشبیه بشه به 2 ماراتون. حالا چه جوری؟ وقتی شما یک کاری رو میخواین شروع کنین، خب خیلی سخته و دونده ها هم بالاخره یک مسیر سختی رو پشت سر گذاشتن، رو خودشون کار کردن، همیشه تمرین کردن و میرن ماراتون شرکت میکنن و تمام تلاششون رو میکنن که به آخر خط برسن. نویسندگی هم اینجوریه. وقتی میخواین یه کاری رو شروع بکنین خیلی سخته. از اون سخت‌تر ادامه دادنشه. اینکه شما در نهایت نوشتتون رو به انتها برسونین و نصف نیمه رهاش نکنین. وقتی که بتونین این دیسیپلین رو داشته باشین که روی نوشته هاتون متعهد باشین و تا آخر ادامش بدین و نصف نیمه رها نکنین و جا نزنین، این خودش یک اعتماد به نفس به شما میده و باعث میشه که از این مزیت سوم نوشتن بهره لازم رو ببرین. 4مین مزیت اینه که توی این مسیر یک سری مهارت ارزشمند کسب میکنین. حالا این مهارت ها چی میتونه باشه؟
یکی اینکه مدیریت زمان میاد دستتون، نظم دارین، تمرکز دارین و خب ما الان داریم تو دنیای زندگی میکنیم که همه چی با سرعت خیلی بالا داره پیش میره و درگیر فضای مجازی هستیم و خیلی شاید برای خودمون یک تایمی رو اختصاص نمیدیم. نوشتن میشه همون تایمی که برای خودتون اختصاص میدین و این سرعت زندگی کردن شما رو کم میکنه. به اصطلاح وارد اسلو لیوینگ میشین و از اون لحظه لذت میبرین، یه تایمی رو بر خودتون میذارین و از بقیه چیزا شما رو دور میکنه وقتی شروع میکنین به نوشتن. این تجربه ایه که خود من به شخصه دارم و واقعا از این تجربه من لذت میبرم و خیلی دستاوردها برام داشته. از اینکه یک لحظه با کل دنیا خودم رو دیسکانکت میکنم، یه تایمی رو بر خودم میذارم، شروع میکنم به نوشتن. هر حسی که دارم، به هر چیزی که فکر میکنم، اون داستان شما حالا حتما نباید مثل یک رمان باشه، میتونه افکاری باشه که شما در ذهنتون دارین، احساسهایی که دارین و این باعث میشه که تو سرعتی که دنیا داره پیش میره شما یکم آهسته تر برین و همه اینا خودش مهارت ارزشمندیه که میتونین کسب بکنین. پنجمین مزیت اینه که شما با نحوه داستانگویی آشنا میشین. حالا اگه هدفتون فقط این نیست که ژورنال بکنین و افکارتون رو روی کاغذ بیارین و هدفتون اینه که حتما یک داستانی بنویسین، این خودش باعث میشه که شما به صورت اتومات با یه سری از تکنیک های داستانگویی، اینکه ساختار داستان باید چجوری باشه، شخصیت ها رو چجوری وارد داستان بکنین، آشنا بشین. داستان ها همه جا هستن، توی فیلم، سریال، تلویزیون، همه جا. و وقتی شما شروع میکنین به نوشتن، تازه دستتون میاد که اون چیه که یک داستان رو جذاب میکنه یا کسل کننده میکنه. ششمین مزیت اینه که داستان نوشتن به شما یه پرستیژی میده و به یک فرد جذابی تبدیلتون میکنه. اگر توی یک جمعی قرار بگیرین و با افرادی صحبت بکنین که بگین بهشون که شما یک کتابی نوشتین، یک رمانی نوشتین یا داستان مینویسین، قطعاً وارد گفتگو میشن به شما. اینجوری شاید افرادی رو پیدا بکنین که کتاب مینویسن، هرچند تعدادشون کم باشه، یا کتاب میخونن و مشتاق بشن که داستان شما رو بخونن یا دغدغه هایی که شما به عنوان یک نویسنده داشتین رو داشته باشن و وارد همون گفتگو که میشین، دایره دوستیتون هم شکل میگیره و خب به یک فرد جذابی توی اون جمع تبدیل شدین به عنوان کسی که چقدر جالب، مثلا چقدر باحال که شما داستان می نویسی یا نوشتی، کتاب نوشتی. به نظرم این میتونه یه انگیزه خوبی باشه واسه اینکه به نوشتنتون ادامه بدین. آخرین مزیت که به مزیت قبلی ربط داره اینه که میتونین الهام بخش دیگران باشین. شاید افرادی باشن که میخوان از ابتدا شروع کنن به نوشتن و نمیدونن باید چی کار بکنن، مثل روزی که خود شما هم نمیدونستین ولی این کار رو کردین و شاید نصفه های راه هستن و احتیاج به یک انگیزه دارن، احتیاج به کسی دارن که بتونن ازش الهام بگیرن و شما میتونین اون آدم باشین. وقتی خودتون این مسیر رو پشت سر گذاشتین، قطعاً میتونین به دیگران هم کمک بکنین و الهام بخش این افراد باشین. واسه این گفتم به نکته قبلی ربط داره، به خاطر اینکه وقتی اون آدما رو پیدا کردین و یه کانکشنی بینتون برقرار شد، شاید آدمایی تو اون جمع باشن مثل خود شما و وقتی وارد گفتگو شدین میتونین شما روشون تاثیر بذارین و یک انگیزه و جرقه‌ای باشین که اونا هم کارشون رو شروع کنن یا به کارشون ادامه بدن. نوشتن یک کتاب همونجور که میتونه مثل یک سفر باشه، یه مبارزه است. مبارزه‌ای با خودتون. حتی اگر هیچ کس اون کتابی که شما نوشتین رو نخونه، باز همین شما این که از اون مسیر باید لذت ببرین، یه سری مهارت‌ها کسب بکنین و خب خواننده اول داستان هر کسی هم خودشه. پس اگه تا اینجا اپیزود نگاه کردین، به نظرم یه چیزی باعث شده که همین الان برین داستانتون رو ادامه بدین یا یک داستانی بنویسین. و من با اینکه شاید شما مخاطبین رو خیلی نمیشناسم، ارتباطی باهاتون ندارم، ولی چون شما مخاطب این کانال هستین و این اپیزود رو دارین میبینین، بهتون قول میدم که تک تکتون با رعایت این نکات و نکاتی که کلا من
در موردش ویدیو درست کردم میتونین به یک نویسنده خیلی خوبی تبدیل بشین. خودتون رو دست کم نگیرین. اگه دارین رو کتابی کار میکنین یا به شروعش دارین فکر میکنین، حتما بر ما کامنت بذارین که اون ایده‌ای که تو سرتونه یا اون کتابی که نوشتین راجبه چیه، یا حتی میتونین داستانتون رو بر ما بفرستین به ایمیلی که توی دیسکریپشن هست. و این ویدیو رو برای کسی که فکر میکنین توی مسیر نوشتن به دردش میخوره میتونین باهاش شیر بکنین و به اشتراک بذارین. ما رو سابسکرایب بکنین. امیدوارم که از این اپیزود بهره لازم رو برده باشین، براتون کاربردی بوده باشه. دوستتون دارم. تا اپیزود بعدی، خدافظ.